هر چی راجع به رژیم تغذیه میدونی رو بذار کنار، چون با همین دیگه اصل اساسی میتونی کاهش وزن و کاهش چربی اصولی رو تجربه کنی. سلام، محمد شادی ام و توی این کانال یوتیوب قرار با هم دیگه از اصولی ترین مسیر ممکن در کمترین زمان با تضمین سلامتی به یک بدن فیت و ایدئال برسید. پس پیشنهاد میکنم که حتما چنل ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم روشن کنید. آقا نکته‌ای که هستش، حتما شما هم شنیدین که آقا شکم تو آشپزخونه ساخته میشه. حالا تمرین و تغذیه که اصلا با همه، میتونیم بگیم آقا شکم ساخته میشه و در آشپزخونه نمایان میشه با اون بحث کاهش درصد چربی بدن. پس این بحث تأثیر مهم تغذیه توی این روند رو برای ما میرسونه. حالا رژیم‌های غذایی مختلفی داریم. بحث دیگه پالئو و کرب سایکلینگ و مدیترانه‌ای و کتوژنیک و که خیلی هم حالا جنجالی شده و یا بحث رژیم‌های فاستینگ که انواع مختلفی داره و یه سری نکات ریز هم هستش که توی ویدیو قبلا ما کاملا بهش پرداختیم و به شدت میتونه براتون کمک کننده باشه. اما نکته مهمتر اینه که کدوم شما رو به هدف میرسونه، کدوم با شرایط شما سازگارتره. ببین، اصل اساسی تمام رژیم هایی که شما داری میگی و میگیری و حالا میشنوی و میبینی این داستان ها چیه؟ بحث تعادل منفی کالری. این تعادل کالری هستش، 2000 کالری وارد بدن میکنیم، 2000 کالری از بدن اصطلاحا خارج میکنیم یا مصرف میکنیم در طی روز. اوکی، اینجا وقتی این دو تا با هم برابر هست شما در تثبیت وزن، یعنی 80 کیلو 80 کیلو میمونی. باید تعادل منفی باشه، یعنی ورودی رو کم کنیم، خروجی هم در حد توان مقدار بیشتر کنیم. حالا این مصرف غذا رو مثلا یه مقدار کمتر میکنیم. حالا بحث تعادل منفی کالری با انواع رژیم ها، اینجا فعالیت بدنی و یک مقدار نکات دیگر رو سعی می‌کنیم که افزایش بدیم که این وسط یک خلایی به وجود بیاد اصطلاحاً. پس نکته‌ای که هستش، تمام این رژیم ها در تلاشن که به این اصل تعادل منفی کالری برسن. اما اینو میخوام بهت بگم که صرف کم خوردن هم باعث لاغری نمیشه و برعکس بعضی چیزها رو شما باید حتی بیشتر مصرف کنی. مثلا چی؟ مثلا پروتئین که به شدت برات کمک کننده هستش که حالا به اندازه کافی و به میزانی که بدن نیاز داره باید حتما سعی کنی که مصرف کنی. هم یک مقدار بحث احساس سیری رو کمک میکنه، یک مقدار دیرتر اصطلاحاً گرسنه میشه، هم غذای اصلی عضله هستش و یکی از دورش مغذیای مهم و ضروری برای بدن محسوب میشه. منابع مختلفی هم داره دیگه، بحث تخم مرغ، انواع گوشت‌ها، حالا مرغ، ماهی، گوشت‌های قرمز، بحث شیر، پنیر، این موارد هم تا حدی پروتئین دارن و در کل توی این مسیر باید سعی کنی که از همشون استفاده کنی. مورد بعدی بحث کربوهیدرات هستش که خیلی از افراد رو می‌بینیم که سریع میگن آقا کربوهیدرات چرا می‌خوری؟ سریع قطعش کن. اما بعدش نمیاد که این آقا چه عوارض و مشکلاتی برای شما پیش میاد. شل شدن پوست، ترک پوستی، اصطلاحاً شکسته شدن سریع ناخن‌ها، ریزش مو، بد اخلاقی تا حدی. بعد مورد بعدی بحث ضعف و بیحالی و این موارد براتون پیش میاد و حتی باز منجر به کمبود برخی ویتامین‌ها این موارد هم میشه که به شدت براتون میتونه آسیبزا باشه توی این مسیر. نکته‌ای که هست، شما کربوهیدرات رو نیاز نیستش که قطع کنید، بلکه نیازه که مقداری فقط محدودش کنید. اینکه چقدر بخوری یک کلید طلایی هست توی این مسیر، چون یک مثالی هستش که تمام بدنسازا و کلا اساتید دنیای تغذیه هم بهش اشاره دارن و این از قدیم این داستان بوده و این جمله است که میگه چی؟ میگه چربی تو آتیش کربوهیدرات میسوزه. به این نکته خیلی دقت کن. درسته که شما با حذف کربوهیدرات توی همون هفته اول مقداری وزن کم میکنی، اما این حجم زیادش همون آب هستش و کلا به اون عوارضش نمیارزه. مثلا اینکه توی تمرینات با شدت بالا بحث تامین، منبع تامین انرژی هم هست به عبارتی، به شدت برامون مهمه و کلا ما ایرانی‌ها کلا ذائقه‌مون یک مقداری اصطلاحاً برنجی هست دیگه. چلو و پلو داریم توی غذاهامون دیگه، مثلا دیگه با قرمه سبزی و چلو کباب و این داستان‌ها اصلا نمیشه گذشت. اوکی، پس نکته که هستش، اصلا ما بخوایم خیلی بیش از حد بکوبیم زمین یک مقداری اذیت میشیم. پس باید سعی کنیم که توی این مسیر هوشمندانه پیش بریم و به عبارتی اگر که خواستیم باز کربوهیدرات مصرفی رو در طی روز مدیریت کنیم، به بحث قبل تمرین و بعد از تمرین هم حتما سعی کنیم اهمیت بدیم و توی این دوتا بازه هم یه پیشنهادهای عالی محسوب میشن که سعی کنیم توی این موارد هم کربوهیدرات به میزان کافی مصرف کنیم. حالا نکته که هستش، هر یک گرم پروتئین 4 کالری داره، هر یک گرم کربوهیدرات هم 4 کالری داره و هر یک گرم چربی 9 کالری داره، یعنی بیش از 2 برابر. پس باید به اون میزان مصرفش هم حتما دقت کنیم. یه سری موارد مثل فست فود و این داستانا که طبیعتا میدونیم که بحث چربی رو داخلش داره، یه سری موارد پنهان هستش مثل توی سس، مثل توی برخی غذاها که دیگه یک مقدار آنچنان ظاهرا دیده نمیشه اما هستش توی اون غذا. پس باید سعی کنیم به این نکته حتما دقت کنیم. اما کلا مصرف چربی رو بهتره که قطع نکنیم. چرا؟ مصرف چربی مفید رو داریم میگیم ها. چرا قطع نکنیم؟ توی بحث تعادل هورمون ها و به طور کلی سلامتی برای بدن ضروری هستش. یکی از مهمترین دورش مغذی هم هستش و به میزان کافی باید
مصرف کنیم. منابعش هم حالا انواع آجیل و انگار بادوم و گردو این داستانا هست، زیتون پرورده، آووکادو، اینا همه منابع مفیدش هستن که میتونید استفاده کنیم و در کل باید سعی کنیم که غذاهای عادی و روزمره را با غذاهای کم چرب‌تر جایگزین کنیم. یا همون غذایی که بخوایم بپزیم یک مقدار سعی کنیم که کم چرب‌تر باشه که توی این مسیر برامون کمک کننده باشه. جالب، یه تحقیق اومدن انجام دادن، یه گروه از افرادی رو گفتن آقا بلند شیم می‌خوایم این تحقیق انجام بدیم و نکته‌ای که بود گفتن که آقا این رژیم غذایی مخصوص شما، مثلا توی اون بازه یک ماه دو ماه که می‌خواید رعایت کنین حق جایگزینی هیچ چیزی رو نداری. یعنی مثلا دیگه همه اومدن با کالری و میکرو و ماکرو همه دقیق حساب کردن، صبح مثلا 3 تا سفیده تخم مرغ با مثلا یک دونه نان توست جو، مثلا آقا یک ماه دو ماه هر چقدر که رعایت کردن همش همین باید می بود. اوکی، مثلا یک ماه که رعایت کردن هر 30 روزش بعد همین مصرف میکردن، نهار همین یک انتخاب، شام همین یک انتخاب، میاد همین یک انتخاب. بعد از اینکه چیز کردن آقاشون نتایج خوبی داشتن و اینا، مثلا حدود 7 پوند تا توی اون مقاله وزن کم کردن. اما دیدن که آقا دقیقاً اینطوری که وزن کم کردن و اومدن پایین، بلا فاصله بعد از اینکه مثلا اینجا دیگه بازه بوده که آقا رژیم تموم شده، این که اومدن پایین از همینجا پرگاز دوباره رفتن بالا، وزنشون برگشته و حتی بیشتر از قبل برگشته. اینجا داستان رژیم ها یویووار هم همین صورت هستش که شما رژیم سخت میگیری، میای پایین رژیم رو ول میکنی، برمیگردی از قبل اینجا میره بالاتر، دوباره رژیم میگیری، میای پایین، یکم میای پایین، دوباره ول میکنی، دوباره میره بالاتر. پس اینجا بحث اون رژیم غذایی انعطاف پذیری، همون فلکسیبل دایت، به شدت براتون میتونه کاربردی و تاثیرگذار باشه و به عبارت کلی یک نسخه کلی و سالم خوری که بخوایم در نظر بگیریم چی هستش، بحث بشقاب متعادل یا بشقاب سالم هم بهش میگن، که میگه آقا شما که خواستی غذا مصرف کنی طبق این بشقاب اگر پیش بری به شدت برات کمک کننده هستش. حالا این بشقاب چی میگه؟ میگه آقا شما این کل بشقاب رو در نظر بگیر، اوکی، از وسط نصفش کن، نصفه مثلا سمت راست باشه مخصوص انگار فیبر و سبزیجات، سالاد، سبزی خوردن، کلم بروکلی، داستانا میتونه اینجا باشه. این نصفه دیگر رو دو قسمت کن، مثلا نیمه بالش باشه برای پروتئین و نیمه پایینش باشه برای کربوهیدرات و چربی. بذار یک مثال بزنیم. آقا یه بشقاب رو در نظر بگیری، نصفش میکنیم اول نصفه سمت راست سبزیجات، مثلا کلم بروکلی رو اینجا در نظر بگیریم، میایم نصفه سمت چپ رو دو قسمت میکنیم، نیمه بالاش مثلا 200 گرم سینه مرغ باشه و نیمه پایینیش مثلا 6 7 قاشق برنج باشه با چند دونه زیتون. این شد یک بشقاب سالم و کامل. حالا شما میخوای آقا پیش میاد که برات بری رستوران یا یک بازه زمانی بیرون از منزل میتونی غذا بخوری، اول اولویت این باشه که از جاهای غذا بگیری که غذای رژیمی دارن اصطلاحاً، کلا حالا مراکزش هم داره زیاد میشه خوشبختانه، ولی انتخاب به صورت کلی میتونه همین باشه که آقا همین بشقاب رو توی همون غذا بیرون هم در نظر بگیری. تغذیه رو تا اینجا بهش پرداختیم، اما توی بحث مکمل ها خیلی متاسفانه سوال میشه و افراد دنبال یک وعده سریع هستن. ببین خیلی از افراد رو که داریم این روزا میبینیم میان به شما رویای یک بدن خوب رو میفروشن. یعنی چی؟ میگن آقا شما بیا این قرص از ما بگیر، قیمتش چنده؟ قیمتش 5 میلیون تومانه، با تخفیف برای شما مثلا 100. یک همچین یک تخفیف خیلی عجیب غریب میزنن که طرف همونجا در لحظه وسوسه بشه. اوکی، بعد میگن که آقا بیا اینو مصرف کن، 2 هفته‌ای به اندام دارت میرسی. گیاهی همش، من خودم بالا سرشون بودم که اینا رو درست کردن. میگیری و میخوری، حالا دعا کن که فقط آسیب نبینی، مصرف انگار تاثیر نداشته باشه که فدای سر، دعا کن فقط آسیب نبینی، چون خیلی از این موارد براتون تاثیر منفی داره از اون طرف. چون خیلی ها رو ما دیدیم و خودتون هم قطعاً مواردش توی فضای مجازی دیدین که آقا شیشه ریختن توی این داستانا که طرف کم بوده وزن بگیره، اصطلاحاً وزن کم بکنه و در کنارش بیاد که دوباره از شما یکی دیگه بگیره، میخواد مشتری جلب کنه، اطراف بقیه ها رو میاره، طرفو معتاد میکنه به قیمتی میخواد جنسشو بفروشه. پس به این نکته حتما سعی کنید دقت کنین. توی مطالعات کافئین تا حد زیادی گفتن که کمک کننده هستش، حالا چه به صورت قرص مصرف بشه و یا چه به صورت قهوه هم که میتونه براتون کمک کننده باشه. توی بحث ویتامین ها و مینرال ها هم به این سه موردی که بهت میگم خیلی دقت کن. ویتامین دی، امگا 3 و زینک، به این سه تا حتما سعی کن که دقت کنی که توی این مسیر برات کمک کننده هستش. توی بحث مکمل های پروتئینی هم اگر کمبود پروتئین داری میتونی که مصرف کنی. اگر با چربی شکم پهلو هم مشکل دارین، ما یه ویدیو قبلا درست کردیم، بحث سیکس پک در 60 روز هستش که پله پله بهتون گفته چیکار کنید. کافی ویدیو رو داخل کانال مشاهده کنید و بهش عمل کنید که این شرط اصلی کار هستش. اما نکته‌ای که هستش به چینش میان وعده‌ها بچه‌ها خیلی باید دقت کنید.
یعنی چی؟ یعنی قبل از اینکه شما آقا قند خونت بیفته احساس سرگیجه کنی و دیگه آقا یک دفعه در یخچال باز کنی، هر چی از طبقه بالا به پایین شروع کنی به خوردن یا به صورت غیر منظم از پایین به بالا شروع کنی به خوردن، سعی کنی که چیکار کنی؟ بحث اون میان وعده‌های مناسب رو رعایت کنی و به اون تایم بندی انگار تغذیه‌ات هم اهمیت بدی. فاستینگ و حالا به صورت کلی‌تر انواعش رو بخوایم در نظر بگیریم، به خاطر اون بحث انگار کمبود زمانی که برای شما ایجاد میکنه، یک محدودیت زمانی برای شما ایجاد میکنه، باعث میشه که یک مقداری تا حدودی کالری کمتری هم وارد بدن بکنین که از اون طریق مقدار شما رو لاغرتر میکنه و کاهش وزن و کاهش چربی رو دارین. اما نکته که هستش، یه سری از افراد نمیتونن باهاش کنار بیان و اصلا اذیت میشه. شما میتونید آقا صبحانه داشته باشی، نهار داشته باشی، شام داشته باشی، میان وعده قبل تمرین، میان وعده بعد تمرین، میان وعده قبل از خواب، اینا همه رو داشته باشی به شرطی که اون بحث تعادل منفی کالری رعایت کنی، پروتئینی در افتی مناسب داشته باشی و یه سری نکات دیگه بحث ماکرو و میکرو این موارد هم سعی کنی که بهش دقت کنی که این ویدیو ما قبلا درست کردیم، بحث لاغری مدرن هستش که تو اون ویدیو 0% این مسیر رو برات توضیح دادم که اون ویدیو رو میتونید داخل کانال مشاهده کنی. جالب، طبق تحقیقاتی که اومدن توی سال 2021 انجام دادن توی بحث محیط غذایی 8 خانوار بوده، پیش بینی کردن که یکی از مهمترین عوامل اضافه وزن خوردن غذا جلوی تلویزیون یا پای گوشی یا با لپتاپ یا به اصطلاح کلی خوردن غذا با اون حواس پرتی هستش که میتونه تاثیر منفی برای شما بذاره. از اون طرف گفتن که آقا حالا چند تا پیشنهاد جایگزین بدیم، گفتیم چیکار کنیم چیکار نکنیم، اینا بهترینشه. چی؟ مصرف آهسته‌تر غذا، سرعت خوردن غذا مقداری کاهش بدیم و آرومترش کنیم، استفاده از ظرف کوچیک‌تر، استفاده از قاشق کوچیک‌تر توی این مسیر میتونه تا حدی براتون کمک کننده باشه. ببین خیلی از افراد دنبال لاغری هستن و یه سری هم واقعا انصافا دارن تمام توانشون و تلاششون رو میکنن، اما نکته که هستش به نتیجه نمیرسن، لاغر نمیشن. برای چیه؟ برای که یه سری موانع هست توی این مسیر که بهش اهمیت نمیدن که 10 مانع مهم لاغری توی ویدیو ما قبلا بررسی کردیم که اون ویدیو رو میتونید داخل کانال مشاهده کنید. ببین شما چربیایی که تا الان ساختی و جمع کردی رو که توی یک هفته دو هفته نبوده، تا 10 15 سال 20 سال بوده. پس باید به بدن حتما فرصت و زمان بدی و نکته‌ای که هستش شما نمیخواد که حالا همه 15 20 سال زمان بدی، اما 2 ماه 3 ماه 4 ماه حتما سعی کن که یک زمان مناسبی به بدن بدی که در نهایت اصولی پیش بری و اون وزنی که کم شده همون ثابت بمونه و رنج پایین ادامه بدی، اصطلاحاً اون وزنی که کم کردی بمونه. و نکته‌ای که هستش فرمول ناسد رو حتما سعی کن که انجام بدی. چی میگه؟ نظم، استمرار، صبر، دیسیپلین. این 4 تا مثل یک چهارچرخ ماشین هستش که هر کدوم نباشه ماشین راه نمیره و شما با یک رانندگی درست و اصولی میتونی به یک نتیجه و هدف مناسب برسی. تنوع داشته باشین چون تنوع موجب تداوم میشه و تداوم کلید موفقیته. اتفاقا این مسیر رو اگر اصولی پیش بری، لایف استایل درست و مناسب بسازی، اصطلاحا خوشمزه پیش بری، خیلی هم بهت خوش میگذره، به شدت هم زیباست و باهاش حال میکنی. مرسی که تا اینجا ویدیو همراه بودی و خوشحالم که به سلامتی تمسام اندامت اهمیت میدی. اگه تازه با کانال ما آشنا شدی پیشنهاد میکنم که همین الان کانال ما رو سابسکرایب کنی و اون زنگوله رو روشن کنی. جواب خیلی از سوالات تو توی ویدیو قبلی میگیری و کلی ویدیو و نکته خفن هم در آینده منتظرته. تمام مراقب خودتون باشین. فعلا.